دوستان درود و وقتتون بخیر. افسانه یا داستانی که میخوام براتون روایت کنم اسمش هست درخت گردوی سالارآباد. من عین این افسانه رو در کتاب سیرالملوک یا سیاستنامه خواجه نظام الملک طوسی خوندم که منتسب به سلطان محمود غزنوی هست و داستان جالبی هست. حالا اینجا یه خورده داستان رو شاخ و برگ دادن و به صورت افسانه در آوردن که من عیناً برای شما نقل می‌کنم. روزی روزگاری پادشاهی بود که نه به شکار میرفت و نه سربازانش را به جنگ با کشورهای همسایه میفرستاد و هر نوع اختلافی را با گفتگو حل میکرد و نمیگذاشت کار به دشمنی و خونریزی بکشد. هرگز در این فکر نبود که لشکرکشی و کشورگشایی کند و خزانه را از زر و سیم لبریز سازد، بلکه شب و روز در فکر آسایش مردم بود و به دزدان و نابکاران در هر مقام و موقعی که بودند امان نمیداد. برای آنکه بفهمد مردم چه میگویند و چه میکنند، گاهی لباس پاره میپوشید و ناشناس به هر کوی و برزن سر میزد و از این راه در جریان تمام حوادث بود و درباریان نمیتوانستند حقایق را از او پنهان کنند. و از همه بالاتر این پادشاه دانا و صلح طلب سعی میکرد دادستان باشد و حق را به حقدار برساند. به همین علت هر کس حقش ضایع میشد به قصر او میرفت و داستانش را برای او حکایت میکرد. راویان داستان میگویند که در کشور همچو پادشاهی مردی بود عالم و فاضل که میخواست به سفر دور دستی برود. این مرد دانشمند بعد از عمری قناعت و صرفه‌جویی 1000 سکه نقره پسنداز کرده بود، به آن امید که در دوران پیری فقیر و محتاج نباشد و در این سفر نمیتوانست اندوختش را به همراه ببرد و نه مصلحت بدید که سکه ها را زیر خاک پنهان کند. ناچار نزد بازرگان بسیار ثروتمندی رفت که در شهر به امانت و صداقت مشهور بود و 1000 سکه نقره را به او سپرد. بازرگان سکه ها را از او گرفت و گفت: تو از بزرگان شهر ما هستی، دانشمندی چون تو در میان ما کم است. خوشحالم که این خدمت ناچیز را به عهده من گذاشتی. به سلامت و با خیال آسوده به سفر برو. وقتی باز آمدی 1000 سکه نقره را بی کم و کاست به تو خواهم داد. آن مرد عالم و فاضل با خاطری آسوده به سفر رفت و 1 سال بعد باز آمد و نزد بازرگان رفت تا سپرده‌اش را پس بگیرد. اما آن بازرگان انکار کرد و گفت: شاید سکه ها را به بازرگان دیگری سپرده ای و به اشتباه سراغ من آمدی. مرد دانشمند به خشم آمد و فریاد کشید که ای آدم حقه باز، من استاد حساب و ریاضیاتم. سخت‌ترین معادلات را به آسانی حل می کنم و به ذهن می سپارم. می توانم چند عدد 10 رقمی را در ذهن خود جمع و تفریق کنم و حاصل را بی اشتباه بگویم. دوستانم از قدرت حافظه من تعجب می کنند. مگر می شود که با این حافظه قوی اشتباه بکنم و تو را با بازرگان دیگری عوضی بگیرم و بعد از آن سفر 1 ساله قیافه آدم متقلبی مثل تو را فراموش کنم؟ اما هر چه کرد و هر چه گفت بیفایده بود. ناچار نزد پادشاه رفت و ماجرا را باز گفت. پادشاه که او را خوب میشناخت و میدانست که دروغ نمیگوید به او گفت:
آرام باش و بیچون و چرا همان کاری را بکن که من میگویم. تا آنجا که من میدانم تجارتخانه این مرد در کنار یک چهارراه بزرگ است. او معمولا در جایی می نشیند که بتواند از دریچه تمام حوادث و رفت آمدهای بیرون را ببیند. فردا ظهر نزدیک تجارتخانه در جایی بایست که او بتواند از دریچه تو را خوب ببیند و سعی کن که فاصله تو با آن دریچه زیاد نباشد و در آنجا منتظر باش و از جایت تکان نخور. بقیه کارها را بگذار به عهده من. مرد عالم که به دانایی و تدبیر پادشاه اعتقاد داشت، ظهر روز بعد در چهارراه و در چند قدمی تجارتخانه آن بازرگان ایستاد و زیر چشم دید که بازرگان به کار خود مشغول است و دزدان او را می‌پاید. چند دقیقه نگذشت که کالسکه پادشاه از دور پیدا شد. سواران سبزپوش در دو طرف آن اسب می‌تاختند. وقتی کالسکه به چهارراه رسید توقف کرد. سرکرده سواران از اسب پایین پرید و رفت و در کالسکه را باز کرد. پادشاه پایین آمد و مرد دانشمند را که منتظر و متحیر ایستاده بود در آغوش گرفت و با صدای بلند گفت: برادر عزیزم، کی برگشتی؟ چرا سراغ من نیامدی؟ برادر، امروز عصر منتظر تو هستم. و پیش از آن که مرد فاضل حرفی بزند صورت او را بوسید و سوار کالسکه شد و موکب پادشاه به حرکت درآمد و از آن حدود دور شد. هنوز چند لحظه نگذشته بود که آن بازرگان که همه چیز را دیده و شنیده بود بیرون دوید و دست آن مرد دانشمند را گرفت و با احترام او را به تجارتخانه برد و بالای دست خود نشاند و گفت: در تمام عمر کسی را به فروتنی تو ندیدم. چرا به من نگفته بودی که پادشاه برادر توست؟ و پیش از آن که مرد دانشمند حرفی بزند در صندوقش را باز کرد و 1000 سکه نقره را شمرد و جلوی او گذاشت و گفت: دیروز که تو آمدی و گفتی که 1000 سکه نقره را به من سپردی، حافظم درست کار نمی کرد و قضیه را به یاد نمی آوردم. بعد از رفتن تو همه چیز بیادم آمد و میخواستم کسی را دنبالت بفرستم که فرصت به دست نیامد. چه خوب شد که گزارت ای دوست عزیز به این طرف افتاد که قرضم را ادا کنم. راستی امروز عصر که حضور پادشاه رفتی سلام خالصانه مرا به ایشان برسان. مرد عالم عصر آن روز به قصر پادشاه رفت و داستان را حکایت کرد. پادشاه دانا هم خوشحال و هم متأثر شد و گفت: افسوس که در این شهر قدر علم و دانش را نمی شناسند و به دانشمندان احترام نمی گذارند. این بازرگان که در تمام شهر به صداقت و امانت شهرت دارد از روی ترس و به این گمان که تو برادر یا یکی از نزدیکان من هستی 1000 سکه را پس داد و قطعا توقع پاداش از من دارد. اما من که او را شناختم به نزدیکان و دوستانم خواهم گفت که او را رسوا کنند و نقاب از صورت او بردارند تا دیگر کسی به او اعتماد نکند و میدانم که ناچار خواهد شد از این شهر برود و بساط و حق بازیش را به جای دیگری ببرد. سخن پادشاه که به اینجا رسید مرد پیشه‌وری را نزد پادشاه آوردند که پریشان و درمانده بود و با اشاره پادشاه داستان گرفتاریش را چنین شرح داد: پیشه‌ور زحمتکشی هستم که 7 دختر دارم که 2 تای آنها دم بختند. چندین ماه پیش ناچار شدم به یک سفر طولانی بروم. پیش از رفتن نقدینه‌ام که برای تهیه جهیز دخترانم کنار گذاشته بودم
در یک کیسه چرمی ریختم و در آن را دوختم و مهر و موم کردم و به قاضی بزرگ سپردم. و قاضی بزرگ جلوی چشم من آن را در صندوق امانات خود گذاشت و در صندوق را قفل کرد. خیال می کردم کسی از قاضی بزرگ شریفتر و درستکارتر پیدا نمی شود. مگر در این مملکت تمام مردم دستشان به دزدی آلوده شود، قاضی بزرگ تنها کسی است که پاک و پاکیزه میماند. بعد از بازگشت از این سفر طولانی نزد قاضی رفتم. قاضی بزرگ به من خوش آمد گفت و در صندوق را باز کرد و کیسه چرمی را درآورد و به من داد. به مهر و موم آن نگاه کردم. دست نخورده بود. کیسه را برداشتم و به خانه بردم. در آنجا در کیسه را باز کردم و دیدم که به جای سکه های طلا و نقره پر است از چند تکه سرب و قراضه آهن. با وحشت نزد قاضی بزرگ برگشتم و قضیه را به او گفتم. قاضی بزرگ فریاد زنان گفت: تمام مردم مملکت به درستی و صداقت من اعتقاد دارند. چطور جرأت میکنی به من تهمت بزنی؟ من کیسه تو را لاک و مهر شده تحویل گرفتم و توی صندوق گذاشتم و کیسه را همانطور لاک و مهر شدی و صحیح و سالم به دست تو دادم. و میبینی که کوچکترین درز یا شکافی در این کیسه چرمی نیست. پس از کجا میتوانم سکه های تو را بیرون بیاورم و جای آن را آهن قراضی و سرب بریزم؟ با این حساب معلوم می شود که تو از اول مرا دست انداخته ای و آهن قراضه در کیسه چرمی ریخته ای و به من داده ای. یک احتمال دیگر هم این است که در خانه سکه ها را از کیسه درآورده ای و این آهن قراضه ها را به جای آنها ریخته ای و آمده ای که از من چیزی بگیری. آهای، این حقه باز متقلب را که به شخصی مثل من تهمت میزند از اینجا بیرون بیاندازید. و هنوز این حرف از دهن قاضی بیرون نیامده بود که چند نفر از خدمتکاران چوب به دست قاضی ریختند و کتک مفصلی به من زدند و از خانه قاضی بیرونم انداختند. مرد پیشه‌ور کیسه چرمی را به پادشاه نشان داد. پادشاه هرچند را زیر و رو کرد نتوانست درز یا شکافی در آن پیدا کند. یک بار دیگر از مرد پیشه‌ور خواست که همه جزئیات داستانش را برای او شرح بدهد. پادشاه که از ظاهر قضایا دریافته بود که آن مرد راست میگوید و از طرف دیگر نمیتوانست قبول کند که قاضی بزرگ دروغ گفته باشد، به فکر فرو رفت و بعد از چند دقیقه به مرد پیشه‌ور گفت که کیسه چرمی را نزد او بگذارد و برود و این داستان را برای هیچ کس بازگو نکند و منتظر بماند. پادشاه وقتی تنها شد مدتی را به تفکر گذراند. آن روز آن شب را به کارهای مملکت پرداخت و نزدیک نیمه شب به خوابگاه رفت و ساعتی بعد که چراغ‌های قصر خاموش شد و همه به خواب رفتند از خوابگاه بیرون آمد و پاورچین به تالار بزرگ قصر رفت و قالیچه ابریشمی بسیار ظریف و قشنگی را که پای تخت زرین او گسترده بودند با کارد تیزی که همراه آورده بود پاره کرد. پارگی قالیچه طوری بود که هر کس در نظر اول متوجه آن میشد. پادشاه بعد از پاره کردن قالیچه به خوابگاه برگشت و آسوده به خواب رفت. دقایقی بعد رئیس نگهبانان قصر که هر شب چند بار فانوس به دست به تمام تالارهای اتاقهای قصر سرکشی میکرد وارد تالار بزرگ شد و در چند قدمی تخت زرین چشمش به پارگی قالیچه افتاد و از ترس در جای خود میخکوب شد. میدانست که پادشاه چقدر به این قالیچه زیبا و گرانبها توجه دارد و قطعاً او را که سرپرست نگهبانان قصر است در این کار مسئول خواهد شناخت.
به همین دلیل بیان که فرصت را از دست بدهد قالیچه را جمع کرد و برد و آن را در پارچه پیچید و به راه افتاد از قصر بیرون رفت. از کوچه های پرپیچ خم گذشت و در کوچه تنگ و تاریکی در خانه ای را کوفت. رئیس نگهبانان قصر محمود ماهرترین رفوگر شهر را خوب می شناخت و می دانست که در کار خود مانند ندارد. محمود رفوگر از خواب بیدار شد و در را به روی رئیس نگهبانان قصر پادشاه باز کرد و او را به کارگاه خود برد. رئیس نگهبانان یک مشت طلا از جیب خود در آورد و به او داد و گفت: محمود، مرگ و زندگی من به دست توست. باید تا پیش از طلوع آفتاب این قالیچه را طوری رفو کنی که هیچ کس نفهمد. در عوض این سکه های طلا مال توست. حاضرم چند برابر آن را هم به تو بدهم، به شرط آنکه تا صبح کار را تمام کنی. محمود رفوگر چیزی نگفت و در روشنایی فانوس نگاهی به قالیچه انداخت و از همان لحظه کارش را شروع کرد. آن شب محمود رفوگر تا صبح مشغول به کار بود و رئیس نگهبانان بیان که کلمه‌ای حرف بزند در گوشه کارگاه ناظر بود و میدید که دست‌های هنرمند محمود با چه مهارت و ظرافتی نقش‌های قالیچه را به هم متصل می‌کند و آثار پارگی را از میان برمی‌دارد. در دمدمه‌های صبح که هوا کمی روشن شده بود، محمود رفوگر کارش را به پایان رساند و به رئیس نگهبانان اشاره کرد که جلوتر برود و جای پارگی را در قالیچه او نشان بدهد. او هرچه قالیچه را پشت رو کرد نتوانست کوچکترین اثری از پارگی پیدا کند. قالیچه ابریشمی هیچ گونه عیب و نقصی نداشت. رئیس نگهبانان با خیال آسوده قالیچه را به قصر برد، آن را در پای تخت زرین گسترد و دنبال کار خود رفت. ساعتی بعد پادشاه به تالار بزرگ رفت و قالیچه ابریشمی را دید و لبخندی زد و رئیس نگهبانان را صدا زد و پرسید که این قالیچه را برای رفو به چه کسی داده است؟ رنگ از روی آن مرد پرید و زبانش بند آمد. اما پادشاه از او دلجویی کرد و گفت: خود من این قالیچه را پاره کردم تا بهترین رفوگر شهر را بشناسم. رئیس نگهبانان نام محمود رفوگر را بر زبان آورد. پادشاه از او خواست که آن مرد هنرمند را نزد او بیاورد. ساعتی بعد محمود رفوگر به دربار آمد. پادشاه مهارت او را در رفوگری ستود و کیسه چرمی مرد پیشه‌بر را به او نشان داد و گفت: به دقت این کیسه را نگاه کن. خیال می کنم آن را قبلا دیده باشی. محمود رفوگر کیسه را گرفت، آن را پشت رو کرد و گفت: این کیسه را یک بار رفو کردم. غیر از خود من هیچ کس نمی تواند جای رفو را ببیند. پادشاه گفت: حالا درست فکر کن و بگو چه کسی این کیسه را برای رفو به کارگاه تو آورده؟ محمود رفوگر تعظیم کرد و گفت: خوب به یاد دارم که یکی از خدمتکاران قاضی این کیسه چرمی را پیش من آورد و مزد خوبی به من داد. قضیه روشن شده بود و نقطه تاریکی وجود نداشت. پادشاه قاضی بزرگ را از کار برکنار کرد و او را به کیفر اعمال خود رساند و دستور داد که سکه های طلا و نقره مرد پیشه‌بر را به او پس بدهند. اما هنوز این داستان به پایان نرسیده بود که جوانی روستایی نزد پادشاه آمد و گفت: قربان خاک پای جواهرآسایت شوم. من از راه دوری آمدم. از یک نفر که باغ و ملک بسیار دارد و گاهی به آبادی ما سالارآباد می آید شکایت دارم. پادشاه پرسید: چه شکایتی داری؟ روستایی جوان گفت: من از صبح تا شب در مزرعه کار می کنم و عرق می ریزم.
و بعد از چندین سال توانسته بودم چند سکه‌ای که شاید ناقابل باشد ولی برای آدمی مثل من خیلی زیاد بود پسنداز کنم. چند هفته پیش آقای جهاندار خان که باغ و ملک بسیار دارد به ده ما آمد. به او گفتم مختصر اندوخته‌ای دارم و میترسم دزد آن را ببرد. جهاندار خان گفت آن را به من بسپار و خیالت آسوده باشد. هر وقت احتیاج پیدا کردی بیا و آن را از من بگیر. من احمق خیال میکردم جهاندار خان با آن همه ثروت و باغ و ملک به این چند سکه نیازی ندارد. اندوختم را به او سپردم. 2-3 روز پیش یکی از همسایه ها آمد و گفت که اگر مختصر پولی داشته باشی زمین کوچکی را برایت میخرم که بتوانی آبادش کنی و دیگر روی زمین های ارباب های بی معرفت کار نکنی. من هم خوشحال شدم و سوار خر شدم و به باغ جهاندار خان که نزدیک پایتخت است رفتم و از او خواهش کردم آن چند سکه ناقابل را به من پس بدهد. هنوز حرفم تمام نشده بود که جهاندار خان با شلاق توی سر من کوفت و فریاد کشید و گفت تو کی هستی؟ از کجا آمده ای؟ که من در تمام عمر ریخت و قیافه تو را ندیدم. اما وقتی دید که دست بردار نیستم به نوکرانش گفت که تا میخورم کتکم بزنند و از باغ بیرونم بیندازند. خدا را شکر میکنم که خرم را نگرفتند. به دستور پادشاه جهاندار خان را نزد او آوردند. جهاندار خان وقتی داستان را از زبان پادشاه شنید تعظیم کرد و خاک پای پادشاه را بوسید و گفت به همه مقدسات قسم میخورم که این مرد دهاتی را نمیشناسم و اصلا تا حال به سالارآباد نرفتم و حتی اسم چنین جهنم دره‌ای را نشنیدم. پادشاه جوان روستایی پرسید شاهدی برای ادعای خود داری؟ وقتی پولهایت را به جهاندار خان دادی کسی آنجا بود و به چشم دید که سکه را به دست این مرد دادی؟ جوان روستایی گفت هیچ کس نبود. من این آقای جهاندار خان را چشمهای خودم بیشتر قبولش داشتم. خیال نمی کردم همچه آدم حقه بازی از آب در بیاید. جهاندار خان قیافه معصومانه‌ای به خود گرفت و تعظیمی کرد و گفت پادشاه ها می بینید که این مرد چقدر بددهن است و چه بهتانی به من می زند؟ پادشاه به حرف او توجهی نکرد و جوان روستایی پرسید در کجا اندوختت را به دست این مرد سپردی؟ جوان روستایی گفت زیر یک درخت گردو نزدیک سالارآباد. پادشاه گفت می توانید درخت را به اینجا بیاوری تا شهادت بدهد؟ جوان روستایی خندید و گفت درخت که پا ندارد به اینجا بیاید. پادشاه گفت حالا که درخت پا ندارد پس تو باید به آنجا بروی و قضیه را از او بپرسی. بیا و انگشتر مرا بگیر و با خرت ببر تا سالارآباد. آن را به درخت گردو نشان بدی و به درخت بگو که پادشاه انگشترش را با من فرستاده و برای تو پیغام داده که شهادت بدهی. جوان ساده دل روستایی انگشتر پادشاه را گرفت و به راه افتاد تا به سالارآباد برود. پادشاه دستور داد که نوازندگان و رقاصه ها بیایند و مجلس بزمی راه بیندازند و به جهاندار خان گفت که در کنار او بنشینه. جهاندار خان خیالش آسوده بود که درخت شهادت نخواهد داد و پادشاه برای تفریح و سرگرمی جوان روستایی را به سالارآباد فرستاده. پس با دل شاد و خاطر آسوده در کنار پادشاه نشست و به نوای موسیقی گوش میداد و رقاصه های ماه پیکر را تماشا میکرد. نیم ساعتی که گذشت پادشاه سر در گوش جهاندار خان گذاشت و گفت گمان میکنم مرد روستایی به سالارآباد رسیده باشد. جهاندار خان گفت آنجا خیلی دور است. هنوز نرسیده. باز چند دقیقه بعد پادشاه گفت
یقین دارم که او حالا پای درخت گردوی سالارآباد ایستاده و انگشتر را به او نشان می‌دهد. جهاندار خان خندید و گفت نه قربان، هنوز نرسیده. اما جوان ساده دل روستایی ساعتی راه پیمود تا به سالارآباد رسید و پای درخت گردو رفت و انگشتر پادشاه را به درخت نشان داد و از او خواست که به نفع او شهادت بدهد و چند بار خواهش خود را تکرار کرد و جوابی نشنید و خسته و نومید سوار بر خر شد و ساعتی راه پیمود تا به قصر پادشاه رسید. مدتی بود مجلس بزم به پایان رسیده بود و جهاندار خان در گوشه‌ای از تالار بزرگ در کنار درباریان منتظر ایستاده بود. وقتی جوان روستایی وارد تالار شد تعظیمی کرد و گفت قربانت گردم، انگشتر را به درخت نشان دادم. چندین بار به درخت گفتم که به فرمان پادشاه عادل حقیقت را بگوید. اما هرچه گفتم و التماس کردم فایده نداشت. درخت گردو یک کلمه حرف نزد. درباریان خندیدند. جهاندار خان هم به خنده افتاد. پادشاه نگاهی تندی به حاضران کرد. همه ساکت شدند. مرد روستایی میخواست باز هم درباره درخت داستان بگوید و از بخت بد خود گلایه کند، اما پادشاه گفت جوان نگران نباش، درخت شهادت خودش را داد. درخت به نفع شهادت داد. وقتی تو در راه بودی من چند بار از این مرد که به قول تو باغ و ملک بسیار دارد پرسیدم که جوان روستایی به درخت گردوی سالارآباد رسیده و او هم که متوجه مطلب نبود میگفت که هنوز زود است و تا آنجا راه زیادی است، در صورتی که قبلا میگفت که حتی نمیداند سالارآباد در کجاست و اسم چنین جایی را نشنیده. رنگ از روی جهاندار خان پرید و همه چیز را اقرار کرد. پادشاه به وزیر اعظم خود فرمان داد که اندوخته مرد روستایی را جهاندار خان بگیرد و به جوان روستایی بدهد و این مرد حقه‌باز و متقلب را مدتی زندانی کند. وزیر اعظم با جهاندار خان و جوان روستایی از تالار بزرگ بیرون رفتند و پادشاه که بسیار خسته بود به خوابگاه رفت و آن شب تا صبح آسوده خوابید. دوستان قصه ما به سر رسید. امیدواریم که قصه ها هم به سر برسید. حق یارتان.